بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما و مخاطبین عزیزتون. ما طریق فضای مجازی با شما آشنا شدیم و چون مشکلات داشتیم برای شوری خاک، سنگینی آب، باعث شد که این دستگاه رو خریداری کنیم. هم کشت جو داشتیم، هم مسئله پستمون بود که مشکل داشتیم، درختمون خشک میشد، باردهی نداشت. از اون سالی هم که استفاده کردیم نتیجه خوبی دیدیم الحمدلله. مثلا همین امسال این جویی که اینجا کاشتیم زمینی بود که چندین سال من کش میکردم و حتی به اندازه بذری که میپوشیدیم به حاصل نمیداد. امسال خوشبختانه اینقدر سرخوشه ها سنگین شده بود که خوابید رو زمین، یعنی کامل تخت شده بود و برای چیدنش مشکل داشتیم. این برای خود من خیلی جالب بود و مخصوصا برای همسایه‌مون که تو این منطقه همچین محصولی برداشت نکرد. شرکت پاک آب کنترل